سلام. حدود یه ماهی هست که من ویدیو نذاشتم. حالا یه پرسشی برات پیش میاد که طی این مدت کجا بودی؟ و من باید بهتون بگم که داشتم برنامه‌ریزی میکردم برای آینده و ویدیوهای بعدی و اصلا هیچ ربطی به مدرسه و اینجور بحثا نداره. حالا اینا رو ولش کن. دیگه چه خبر؟ آقا ما امروز تو این ویدیو میخوایم درباره خاطراتی که از پلی‌استیشن 2 داریم براتون بگیم. از شب قبلش که آدم اصلا خوابش نمیبره به خاطر اینکه بهت موعظه دادن گفته فردا اگه درسات بخونید و پلی‌استیشن 2 برات میخریم. و صبح از خواب بیدار میشی میبینی وقت چیه من باید برم پلی‌استیشن 2 بخرم. بودو میری لباسات میپوشی پدرت میگه بریم بابا. وقتی تازه میرسی به در مغازه میبینی به پلی‌استیشن 2 از اون بالا داره به چشمک میزنه میگه بیا منو بخر. منتها این وسط یه مشکل پیش میایه. اینجا یه پدر ما از خودگذشتگی میکنه یکم پولش میپردازه ولی خب باید عین خر و عین سگ کار کنی تا بتونی اون پول رو جبرانش کنی. طوری نیست. به قول ما کرمونی که از بی‌هیچی بهتره، یعنی از هیچی نداری که بهتره. حالا که از این مثال عبور کنیم میرسیم به چی؟ به بازی. البته این بماند که میگرفتن بازی ها پلی‌استیشن 4 عکساشو میذاشتن رو سی دی ها پلی‌استیشن 2. منتها ما اون دوران خر بودیم نمیفهمیدیم. میگفتی حتما یه چیزی داره توش، یه گرافیکی داره که یه خب خوشگل مشکله. به عنوان مثال من خودم رفته توی دکونی دیدم یه دونه بازی گذاشته اسمش چی بود؟ جی تی ای آی وی برای پلی‌استیشن 2. جی تی ای آی وی همون نیکو. باش جالبش اینجا بود این بازی برای پلی‌استیشن 2 بود. گفتم عجب، یعنی واقعا میشه؟ یعنی جی تی آی وی برای پلی‌استیشن 2 و همه گرافیک؟ آقا ما خر شدیم و خریدیمش. البته این بماند که 30,000 بار دستگاه روشن خاموش کردیم تا این اومد بالا. آقا ما دیدیم لودینگش همون لودینگ جی تی ای سان آندرس، صداش همون فقط اومده بود عکس‌ها لودینگش گذاشته بود جی تی آی وی. گفتی حالا حتما بره جلوتر یه چیزی میرسه بهش. رفت و خود بازی دیدی جی تی ای سان آندرس مود کردن، جا سی جی اومدن نیکور گذاشتن. حالا این فشار خوردن سطح 1 بود. سطح 2 3 دیگه بدتره، خیلی بدتره. انگار آدم روی پارچ یخی میخوابه. احتمالا اون عکسی رو دیدین که یه قله کوهی هست تو وسط آب که ریشش میره پایین خیلی گنده تر میشه. این موضوع راجع به پلی‌استیشن 2 و بازیاش سخت میکنه. الان این مثالی که من برای شما گفتم این میشه همون قله‌ای که روی آبه و خیلی بزرگ دیده میشه، اما بریم پایینتر خیلی اوضاع خیتر میشه. مثلا این بازی که الان بهتون گفتم راحت میشه الان مثلا یه بازی بکنی روش با این که ماد هست ولی خب بازم یه چیزی برای ارائه داره. اما اگه نگاهمون رو یکم دقیق تر کنیم و پایینتر اون کوه نگاه بکنیم با یک ارور خیلی معروف پلی‌استیشن 2 مواجه میشیم. بله، این واقعا فشار آورترین چیزی بود که من تا حالا دیده بودم. حالا بازم این خوبه، شاید یه ریستی چی میدونم یه دردی چیزی خمیر دندونی دواش بشه، ولی بریم پایینتر. سطح سوم و خطرناکترین سطح. والا ما که یه سیدی خدای جنگ 2 خریدیم، هر کارش کردی اول که این رو داد هر کارش کردی اصلا نشده، یعنی بزنتش تو دیوار بازم نمیشه، یعنی خدایی هم شفاش بده این نمیشه. این سیدی توش رایت شده که اجرا نشو. حالا البته اینا بخشای تلخ کار بودن اما بخشای شیرینی هم داشت پلی‌استیشن 2. مثل چه موقعی میومدی با برادرت یه دست مورتال کامبت شاولین ماکس بازی میکردی، یعنی کیف میکردی. بخش داستانی داشت، میرفتی با هم دیگه جلو میزدی هرچی بود نبود میکشتی. البته کلی خاطرات شیرین بیشتری هم داشت. منتها من دیگه میدونستم شما حالا به درد اومده فقط میخوای این ویدیو بریم بیرون. به هر حال مرسی که تا اینجای ویدیو بودی. اگه یه خاطره یه چیزی درباره پلی‌استیشن 2 داشتی حتما کامنت کن. کامنت ها دیگه نمیخونم، فقط این کامنت ها رو میخونم. دیگه چی باید بگیم؟ خداحافظ.